با درود خدمت شما هم میهنان گرامی، خوشحالم که در برنامه دیگری در خدمت شما هستم. 24 ساعت تقریبا که ترامپ بار دیگر دنیا رو به هم ریخت. این بار شامل حال ما ایرانی ها شد که با اون صحبتی که ابتدا خبرگزاری اسوسییتد پرس اومد و اعلام کرد که ترامپ قرار هست در این سفر خاورمیانه خودش که قرار هست بیاد به خاورمیانه و چند کشور عربی رو در اون سفر بکنه و گفتگوهایی داشته باشه، قرار هست که اعلام بکنه خلیج همیشه فارس ما ایران رو به نام دیگری که من اصلا نمیخوام به زبون بیارم خطاب قرار بده و بگه ما از این به بعد این خلیج رو، خلیج فارس رو به این نام مینامیمش. به هر حال واکنش های بسیار تندی از سوی ایرانی ها داشته این موضوع. شب گذشته ابتدا گفتن که این فیک نیوز هست. شب گذشته از خود ترامپ پرسیدن و گفت که به هر حال رد نکرد این مسئله رو. گفت من دارم روش فکر میکنم ببینم که در واقع ببینم چه اقدامی میخوام بکنم، چه صحبتی میخوام داشته باشم. و باز این مسئله واکنش‌های شدیدتری رو داشت. شاهزاده رضا پهلوی به این مسئله واکنش نشون دادند و گفتند که این مسئله تاریخی است که جای هیچ گونه مذاکره و گفتگویی نداره. و البته که نباید فراموش بکنیم که مقصر اصلی رژیم انیرانی و ضد ایرانی هست که از بهمن 57، بهمن سیاه 57 بر ایران چیره شده و تا به امروز هم متاسفانه و شوربختانه ادامه داره. این مقصر اصلی داستان این حکومت و این رژیم هستش. ولی به هر حال ما ایرانیان نباید از این مسئله کوتاه بیایم. برخی از ذوب شدگان در ترامپ هم در واقع نمیخوان باور بکنن و انکار میکنن، به نوعی مالکشی میکنن این مسئله رو. و من خودم به نوبه خودم طرفدار ترامپ بودم از اون بابت که فکر میکردم و فکر میکنم که ترامپ بودنش در کاخ سفید بیشتر به نفع ما ملت ایران هست تا گزینه های دیگری. ولی اونجایی که پای منافع ملی و اون چیزی که مربوط به ما ملت ایران هست به میان میاد، ما قطع به یقین ملت ایران باید منافع ملی خودمون رو در نظر بگیریم. این یکی از مسائل هست. در اسرائیل هم همچنان دلخوشی از ترامپ ندارن. در مورد حوثی ها ایشون اومد و گفت که ما با حوثی ها بدون هماهنگی، اون چیزی که گفته میشه بدون هماهنگی با دولت اسرائیل، اومد و یک طرفه گفت ما با حوثی ها وارد یک قراردادی شدیم، یک پیمانی با هم بستیم و از این بابت هم اسرائیل از ترامپ دلخوشی نداره. ولی به هر حال دست به عصا با ایشون راه میرن چون ببینن که چه اقداماتی باید صورت بگیره. در اسرائیل نتانیاهو و وزیر دفاع به صراحت گفتند که ما اقدامات یک طرفه خودمون رو بر علیه رژیم انجام خواهیم داد، حتی اگر که کسی ما رو پشتیبانی نکنه. این نشون میده که دولت اسرائیل بسیار بسیار در زمینه برخورد با رژیم و اون چیزی که سر مار و دکترین سر اختاپوس گفته میشه بسیار بسیار جدی هست. مقدمه رو کوتاه میکنم. چه کسی بهتر از دکتر حسین آقایی که ما این مسائل رو با ایشون در میون بگذاریم با تحلیل های متفاوت و به هر حال خاص خود ایشون، که خوشحالم از اینجا به شما درود میفرستم جناب دکتر حسین آقایی گرامی. درود میگم خدمت شما جناب فرزام عزیز و درود میگم به همه مخاطبین شما. خیلی خیلی خوشحالم که در خدمت شما هستم. خیلی سپاسگزارم که منو دعوت کردید. سپاس از شما جناب آقایی. از کدوم موضوع شروع کنیم؟ همش مهم هستش. ابتدا میخوام از شما بپرسم در مورد صحبت‌های نتانیاهو و وزیر دفاع اسرائیل که به صراحت رژیم رو خطاب قرار دادن و گفتند که ما کوتاه نخواهیم اومد و پاسخ خواهیم داد، حتی اگر که مستقل، یعنی اگر امریکا ما رو پشتیبانی نکنه. شما فکر میکنید که اسرائیل چقدر جدی هستش در این مسئله با توجه به اون مسئله موشک پرانی و که به نزدیکی فرودگاه بنگوریون اصابت کرد؟ بفرمایید. خب ببینید، الان به نظر میرسه که ما تو یک فعلا وضعیت بلا تکلیفی و بنبست در مذاکرات بین تهران و واشنگتن هستیم. هرچند نشانه‌هایی دیده میشه که ممکنه که این مذاکرات ادامه پیدا بکنه، کما اینکه استیو ویتکاف نماینده ویژه ترامپ در امور خاورمیانه گفته که حالا دارن تلاش میکنن که بشه دور چهارم مذاکرات برقرار بشه و اگر خیلی زود برقرار نمیشه، او گفته که فقط یه دلیلی داره، اونم سفر ترامپ هستش به عربستان، امارات و قطر. ولی به هر حال نکته اساسی این هستش که هنوز دولت ترامپ ترجیح میده که از طریق دیپلماتیک جمهوری اسلامی رو قانع بکنه که به یک توافقی برسن.
و در عین حال اما از طرف اسرائیل به نظر من یک سری نگرانی‌های جدی دیده میشه که دولت ترامپ گاهی اوقات اسرائیل رو دور میزنه و دولت ترامپ بعضا ممکنه که به خاطر اینکه میخواد اون شعار صلح از طریق قدرت و حالا بخش اولش صلح در منطقه خاورمیانه رو برقرار بکنه، به هر نوع توافقی تم بده، به خصوص یک توافقی که توافق بد باشه، یعنی توافقی که در سایه اون تمامی نگرانی‌های امنیتی اسرائیل، یعنی تهدیدهای سگانه ترکیبی جمهوری اسلامی، اتمی، موشکی و مداخلات منطقه‌ایش برطرف نشه. در رابطه با نکته‌ای که اشاره کردم، گاهی اوقات به نظر میاد که ترامپ داره اسرائیل رو دور میزنه. من فکر می‌کنم یکی از جلوه‌های بارز این مسئله رو ما در نوع صحبت‌هایی که ترامپ کردش در اول گفتگو با مارک وارنی تو اون کنفرانس خبری که با مارک کارنی داشت، نخست وزیر کانادا، که اونجا ترامپ یهو اعلام کردش که حوثی‌ها از طریق منابعی که احتمالاً حالا منظورش همون عمان هستن گفتن که دیگه نمیخوان بجنگن و تعهد دادن که دیگه حمله به کشتی‌ها رو متوقف بکنن. ما هم یعنی آمریکا بمباران حوثی‌ها رو از الان متوقف می‌کنیم. و ترامپ گفتش که حوثی‌ها تسلیم شدن و خیلی عجیبه که ترامپ گفتش که ما به حرف حوثی‌ها اعتماد می‌کنیم الان. و بعد نکته کلیدی دیگه این هستش که خود ترامپ در اون مراسم تحلیف استیو بیتکاف، یعنی بعد از اون نشستی که با نخست وزیر کانادا داشت، یک خبرنگار مورد پرسش قرار گرفت. خبرنگار از ترامپ پرسید که حالا به رغم این حالا توافقی که شما میگید، اما حوثی‌ها هیچ تعهدی ندارن که به اسرائیل حمله نکنن و اونا میخوان در حمایت از غزه به حملات خودشون برای اسرائیل ادامه بدن، که ترامپ گفت من خبر ندارم ولی به ما کاری ندارن حوثی‌ها. ببینید این خیلی خیلی مهمه در بعد اینکه از نگاه اسرائیل اگه بخوایم نگاه بکنیم، اسرائیل اولا میگه که چرا ترامپ درست در روزی که اسرائیل تازه حملات سنگین خودش رو علیه حوثی‌ها شروع کرده بود و مشخصا ما دیدیم فرودگاه صنعا رو عملا داشتن نابودش میکردن، یعنی اینجوری میشه گفتش که زیرساخت‌های حیاتی یمن رو اسرائیل میخواست نابود بکنه، دقیقاً همون روز بعد ترامپ بپذیره یک چیزی که حالا گفته شده که توافق هستش با حوثی‌ها، یک معامله با حوثی‌ها. و چرا اساساً آمریکایی‌ها هماهنگی نکرده بودن با اسرائیل؟ به هر حال اسرائیل وسط یک عملیات نظامی بوده، شاید پلن‌های دیگه‌ای داشته. به خاطر همین اینها همه نشون میده که انگار که ترامپ داره دور میزنه اسرائیل رو. و صحبت مارکو روبیو رو دقت بکنیم، همون روز وزیر امور خارجه آمریکا که اومد گفتش که همیشه مسئله امنیت ناوبری دریایی بوده، امنیت تجارت دریایی بوده. خب وقتی که اسرائیلی‌ها این حرف مارکو روبیو رو بشنون، پیش خودشون سوال میکنن که آیا آمریکا داره تقلیل میده تهدید حوثی‌ها رو به تهدیدی فقط برای امنیت ناوبری دریایی، در حالی که از نگاه اسرائیل این تهدید حوثی‌ها تهدید جمهوری اسلامی هم هست، تهدید فراگیر علیه اسرائیل، علیه صلح و ثبات منطقه خاورمیانه هستش. مجموعه این تحولاتی که ما بهش نگاه بکنیم، به نظر من یک نگرانی بسیار جدی در اسرائیل وجود داره. کما که اسرائیل هیوم امروز در یک گزارشی نوشت که انگار ترامپ از نتانیاهو ناامید شده و داره برنامه خاورمیانه خودش پیش میبره. خودسرانه به نظر میاد که ترامپ داره پیش میره طبق گزارش‌ها و این به نظر من باعث نگرانی اسرائیل هست و میتونه تبعات داشته باشه. جناب آقای گرامی، تا چه حد فکر میکنید که نقش عربستان به عنوان برادر بزرگ کشورهای عربی در این که بخواد یک امتیازاتی، قراردادهای هنگفتی رو با دولت ترامپ ببنده، نقش عربستان رو چقدر شما قوی پررنگ میبینید در این میانه؟ به هر حال همونطور که گفتید به نظر میرسه ترامپ داره راه خودش رو میره و کمترین توجه به اسرائیل داره. به هر حال حمایت هایی کرده از لحاظ تسلیحاتی به نسبت دولت بایدن اگر در نظر بگیریم، ولی چقدر شما فاکتور عربستان رو در این میان جدی میبینید؟ خیلی ممنونم که در واقع این فاکتور عربستان رو دارید بهش در واقع توجه میکنید، چون خیلی مهمه. بازیگر مهمی هستش عربستان و پشت صحنه به نظر من داره نقش‌های مهمی رو ایفا میکنه. فراموش نکنیم که در 13 آوریل حدود یک ماه پیش بود که کریس رایت وزیر انرژی آمریکا سفر کرد به ریاض با مقامات سعودی، نشست‌های متعددی داشتن و اونجا قرار شد که یک توافقی برای در واقع اون توسعه برنامه یعنی صنعت انرژی هسته‌ای غیر نظامی عربستان رو پیش بگیرن، یعنی هم آمریکا و هم عربستان با هم دیگه.
بر اساس اون ماده 123 قانون انرژی آمریکا. و فراموش نکنیم که در ژانویه همین امسال محمد بن سلمان و ترامپ تماس تلفنی داشتن و عربستان وعده سرمایه‌گذاری 600 میلیارد دلار در آمریکا داده. ببینید وقتی که عربستان چنین سرمایه‌گذاری رو میخواد انجام بده، حالا این سوال هستش که چجوری میخوام منابعش رو در واقع تامین بکنن، ولی به هر حال یک سرمایه‌گذاری عظیم و جدی رو در آمریکا میخواد انجام بده. خب ترامپی که یک ذهنیت بیزینسی معامله گرایانه داره، عملا ممکنه به یک سری خواستهایی که عربستان داره تم بده یا به سمت تامین اون خواسته عربستان گرایش پیدا بکنه. مثلا در مورد مسئله خلیج همیشه فارس، من مطمئن نیستم که حالا ترامپ این تصمیم رو 100% بگیره و اجرایی بکنه. خبرش که فیک نبود. آره یه عده‌ای ما داریم که اینا عاشقان و شیفتگان ترامپ هستن. من خودم حامی فشار حداکثری ترامپ علیه جمهوری اسلامی و حمایت حداکثری او از مردم ایران هستم. ولی به هر حال نمیشه ما واقعیت رو نگاه نکنیم، چون اینجا بحث منافع آمریکا در میان هست. من اینجا میخوام بگم که در کنار اون سفر وزیر دفاع عربستان به جمهوری اسلامی، ممکنه که در واقع دارن سعی میکنن این قضیه حوثی‌ها رو یه جورایی فیصله بدن، حتی اگر اسرائیل ناراحت بشه این کار رو بکنن و در این حال زمینه رو آماده بکنن برای اینکه ترامپ بیاد دو منطقه خاورمیانه دیدار بکنه با مملکت عربستان و اون ویژن در واقع نزدیک به عربستان که اون ویژن لزوماً خواهان سرنگونی جمهوری اسلامی نیستش، خواهان تضعیف و مهار فقط جمهوری اسلامی هست، اون ویژن در واقع بشینه در منطقه، نه ویژنی که ممکنه به سمت درگیری نظامی بره و اسرائیل نگرانی‌هایی داشته باشه که بخواد مثلا اقدام نظامی علیه جمهوری اسلامی انجام بده که اون اقدام نظامی بقای جمهوری اسلامی رو به صورت جدی به خطر بندازه. بنابراین من تو برنامه قبل، یکی از برنامه قبلی که با شما داشتم توضیح دادم که یه نوع ویژنی عربستان داره، یه ویژنی اسرائیل برای نظم نوین در منطقه خاورمیانه. یه جورایی میشه گفت رقابت هم وجود داره، هرچند حالا هدف خاورمیانه ترامپ این عادی سازی روابط عربستان و اسرائیل هم هستش، ولی بعید به نظر میرسه که خیلی زود این امر رخ بده. ولی میشه 100% نمیشه گفت و ببینیم که ترامپ در ریاض چنین اعلامی میکنه، بعید به نظر میاد خیلی زود بخواد این محقق بشه. اتفاقا پرسش بعدی من همین بود. شما فکر می‌کنید که سرنوشت پیمان ابراهیم در این شرایط چه میشه؟ آیا متوقف میشه یا اتفاقا گام‌های بلندی برداشته میشه با توجه به شرایط امروزی که درش هستیم؟ خیلی نکته مهمیه این، یعنی این ویژن یا برنامه یا استراتژی خاورمیانه ترامپ باید مشخص باشه. یعنی 3 رکن اصلی به نظر من داره این استراتژی خاورمیانه ترامپ. یک، مهار حداکثری جمهوری اسلامی هستش در تمامی ابعاد تهدیدهای ترکیبیش، اتمی، موشک‌های بالستیک و مداخلات منطقه‌ای. دوم، احیا و تقویت قدرت بازدارندگی آمریکا به صورت حداکثری در منطقه خاورمیانه، مثلا در برابر حوثی‌ها که اینا دیگه هیچ تهدیدی نتونن بکنن. و سومین رکن توسعه و بسط توافقات ابراهیم است. ما ممکنه تو منطقه خاورمیانه در میان مدت و دراز مدت یه روزی ببینیم که حتی لبنان، حتی سوریه هم در کنار جمهوری آذربایجان، ببینید جمهوری آذربایجان هم باید تو این ملاحظات دقت بکنیم، کما که سفری رو قرار بود نتانیاهو داشته باشه به جمهوری آذربایجان. من اینو به خاطر اهمیت روابط بین باکو و تل‌آویو دارم اشاره میکنم نسبت در پیوند با مسئله تهدیدهای جمهوری اسلامی. یعنی میخوام بگم که این بعید نیستش که بخواد رخ بده. ولی من اینجا یه نکته بسیار مهمی دارم. عربستان در واقع وقتی که داره سعی میکنه که با جمهوری اسلامی اون در واقع توافق عادی سازی یا نورمالیزیشن روابط رو داشت با میانجیگری چین، الان ممکنه که حس نکنه که جمهوری اسلامی خیلی براش تهدید هست وقتی که حوثی‌ها رو بتونن مهار بکنن، یعنی جمهوری اسلامی تا این حد تضعیف شده بپذیرن. به خاطر همین وقتی که جمهوری اسلامی مهار بشه، تضعیف بشه و این دیگه حتما لازم نیست عربستان بخواد که مثلا حتما تشکیل یک دولت فلسطینی مستقل رو بپذیره که بعدش هم در ازای اون وارد توافقات ابراهیم بشه. یعنی میخوام بگم که میتونه که در واقع آزادی عمل داشته باشه، قدرت مانور داشته باشه و فقط جمهوری اسلامی مهار بشه و اونم در واقع برنامه خودش رو پیش ببره. یعنی حتما لازم نیستش که، چون اون چارچوبی که تعیین کرده بودن این بود که عربستان روی مسئله فلسطین خیلی حساس هستش، میخواد که یک دولت مستقل فلسطینی تشکیل بشه، مسئله فلسطین حل بشه. در ازای اون عربستان
وارد توافقات ابراهیم میشه. ولی به نظر من اون لزوما اینطوری نیستش. ممکنه عربستان الان هیچ عجله‌ای نداشته باشه که وارد توافقات ابراهیم بشه. به خاطر این من فکر می‌کنم که خیلی مهمه که ترامپ در واقع چه ویژنی داره. بله، باز برمیگردم به پرسش نخستم جناب آقایی. اسرائیل الان در حال حاضر چقدر این مسئله تهدیداتش نسبت به رژیم جدی هست و چقدر قریب الوقوع هست؟ یعنی ممکنه مثلا در هفته‌های آینده باشه؟ قطعا در این فاصله‌ای که ترامپ داره به خاورمیانه میاد این اتفاق نخواهد افتاد، اما در آینده نزدیک مثلا 2 هفته، 1 ماه آینده چقدر این اقدام نظامی اسرائیل جامعه عمل میتونه به خودش بپوشونه از دیدگاه شما؟ و اگر این اقدام نظامی صورت بگیره تا چه حد گسترده هستش؟ خیلی چیزا بستگی به واشنگتن داره. یعنی تصمیماتی که دولت ترامپ بخواد بگیره، چه نوع توافقی رو دولت ترامپ دنبالشه در واقع با جمهوری اسلامی. قاعدتاً اون چیزی که اسرائیل میخواد توافق حداکثری و جامع هست، چیزی که خود نتانیاهو گفته که در سایه اون توافق باید برنامه اتمی جمهوری اسلامی به صورت کامل به سبک آنچه که بر سر لیبی رخ داد در واقع برچیده بشه. و فراموش نکنیم که مدل لیبی فقط برچیده شدن داوطلبانه برنامه اتمی لیبی نبود، بلکه برنامه موشک بالستیک دوربرد لیبی هم در واقع به نوعی برچیده شد و متوقف شد. این خواسته اسرائیل هست، خیلی سریع و مشخص گفته. ولی الان ترامپ یک سری سیگنال های ضد و نقیض داره میده، سیگنال های متناقض داره ارائه میکنه، حرفای چند پهلو میزنن مقامات آمریکایی، یه بار یه حرف میزنن، یه بار دیگه یه حرف دیگه میزنن. و ترامپ همین چند روز پیش گفته بود که آمریکا برای خواهان برچیده شدن کامل برنامه اتمی جمهوری اسلامی هستش، ولی تو همون صحبتش گفتش که هدف از مذاکره با جمهوری اسلامی بله برچیده شدن کامل برنامه اتمی جمهوری اسلامی هستش، ولی در این حال آمریکا آمادگی داره که به برخی استدلال‌ها در رابطه با اجازه دادن برنامه اتمی غیر نظامی در ایران فکر بکنه. بعد جی دی ونس دیروز حرف از برچیده شدن کامل برنامه اتمی جمهوری اسلامی نزد، گفتش که میتونه جمهوری اسلامی برنامه اتمی غیر نظامی داشته باشه. ببینید وقتی که ترامپ حرف از برچیده شدن کامل برنامه اتمی جمهوری اسلامی میزنه، اینو باید بدونیم دقیقاً یعنی چی. برچیده شدن کامل برنامه اتمی جمهوری اسلامی یعنی از بین رفتن سانتریفیوژها یا امهای اونها یا خارج کردن تمامی سانتریفیوژها از ایران، یعنی تعطیل شدن فعالیت کلیه تأسیسات اتمی در ایران، توقف فعالیت راکتورها، اون 275 کیلوگرم اورانیوم غنی شده با غلظت 60% باید از ایران خارج بشه یا امها بشه. یعنی تعطیل شدن برنامه اتمی، زیر ساخت‌های اتمی جمهوری اسلامی باید از بین بره یا امها بره. این یعنی برچیده شدن برنامه اتمی جمهوری اسلامی. حالا نکته من این است، من فکر می‌کنم که اساساً مذاکره با جمهوری اسلامی فایده نداره. مذاکره با جمهوری اسلامی زمانی فایده داره که به موجب اون یک توافق جامع و حداکثری مطلوب اسرائیل به دست بیاد. یعنی توافقی که به موجب اون برنامه اتمی جمهوری اسلامی کاملا برچیده بشه، با اون پارامترهایی که بهش اشاره کردم، همه سانتریفیوژها نابود بشه، امها بشه یا از ایران خارج بشه، تعطیل بشه برنامه تاسیسات اتمی نتنز و فوردو در واقع بقیه اینها، برنامه موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی درش محدودیت‌های جدی اعمال بشه و برنامه شبکه نیابتی جمهوری اسلامی متوقف بشه. ولی اساسی ترین نکته این هستش که اگر ترامپ روی خواسته حداکثری خودش بایسته، یعنی اون سناریوی مطلوب اسرائیل، برچیده شدن برنامه اتمی جمهوری اسلامی و برنامه موشک بالستیک دوربردش از طریق دیپلماتیک به احتمال زیاد میسر نیست. این هدف از دو طریق قابل دستیابی هست. یا باید اقدام نظامی اسرائیل و آمریکا رو ما علیه جمهوری اسلامی شاهد باشیم، یا اینکه باید رژیم چنج بشه در داخل ایران. اون خواسته حداکثری با بود دیپلماسی به دست نمیاد. چرا؟ چون بعید به نظر میاد که جمهوری اسلامی بخواد داوطلبانه دقیقاً شکل کاری که معمر قذافی انجام داد بخواد تمام برنامه اتمی خودش رو با تمام پیچ و مهره‌ها و سانتریفیوژش رو برچینه و برنامه موشک بالستیک خودش رو در واقع کنار بذاره. به خاطر همین من فکر می‌کنم که اسرائیل در واقع ترجیح میده که اگر قرار باشه دیپلماسی نتیجه بده حتما اون توافق حداکثری به دست بیاد، ولی خیلی امیدوار نیست اسرائیل که اون توافق حداکثری، توافق جامع در بعد دیپلماتیک به دست بیاد. بنابراین حس میکنه که باید اقدام نظامی انجام بشه و زمان در حال از دست رفتن هست. پنجره فرصت برای اسرائیل رو به در واقع بسته شدن هستش.
بله، اشاره کردید در صحبتاتون به مسئله خلیج فارس و در این 24 ساعتی که این اتفاقات و این صحبت ها بود، فکر میکنید که انگیزه ترامپ برای این مسئله چه هست؟ اگر احتمالاً در سفر خاورمیانه خودش بیاد و این مسئله رو عنوان بکنه، و باز هم نقش عربستان رو در این میان چگونه میبینید شما؟ ببینید ما هنوز دقیقا نمیدونیم که ترامپ این تصمیم رو بگیره. گفتم خبرش ظاهرا فکر نبود، چون که ازش سوال کردن گفت من باید برم عربستان، از من سوال خواهند کرد، ازم میپرسن، باید تصمیم بگیرم. هنوز تصمیم نگرفتن. ولی همین مثلا هم که ببینید رئیس جمهور آمریکا یا هر کسی دیگه ای بخواد در واقع در مورد یک واقعیت تاریخی، بخش از هویت تاریخی ما بخواد تصمیم بگیره، این جای تاسف داره. ببینید به خاطر وجود جمهوری اسلامی ایران به جایی رسیده که در واقع بخواد یک رئیس جمهور آمریکا یا هر جای دیگه‌ای بخواد باشه، بخواد تصمیم بگیره برای این مسئله که یک واقعیت تاریخی غیر قابل مذاکره طبق گفته شاهزاده هستش و اصلا بحثی درش نیست، امکان نداره که بخواد این تغییر پیدا بکنه. ترامپ چه بخواد یا نخواد، خلیج فارس همیشه خلیج فارسه، تا ابد خلیج فارس هستش. ولی تو بعد واقع گرایانه این یک آلارمه، این یک زنگ خطره برای ایران. چرا؟ چون جمهوری اسلامی از یک طرف، جمهوری اسلامی که در لبه پرتگاه سقوط هستش، ممکنه هر امتیازی بده که بمونه. این میتونه به روسیه باشه، میتونه به چین باشه، حتی میتونه به عربستان باشه. و جمهوری اسلامی براش مهم نیستش که ایران بخواد تکه پاره بشه یا اون هویت تاریخیش بخواد زیر سوال بره. اون از این احساسات ملی گرایانه مردم ایران سوء استفاده میکنه برای منافع پلید و شیطانی خودش. از طرف دیگه برای ترامپ هم در واقع این مهم هستش که بتونه به یک منافعی برسه. وقتی که قرار باشه که اون همه سرمایه گذاری در آمریکا انجام بشه، ممکنه، من نمیگم 100% این کارو ترامپ میکنه، ممکنه دست به یک اقداماتی بزنه که لزوما مورد پسند ما مردم ایران نباشه. چون این دنیای واقعیات هست. عرصه روابط بین‌الملل عرصه منافع است. من اینو بارها گفتم، اتکای راهبردی مطلق روی قدرت خارجی اشتباه هستش. این کار اشتباهه. این به این معنا نیستش که در واقع ما به یک حمایت ابرقدرتی مثل آمریکا نیاز نداریم در واقع برای سرنگون کردن جمهوری اسلامی، برای قرار دادن جمهوری اسلامی در گوشه رینگ. ولی اون اتکای راهبردی مطلق داشتن به یک قدرت خارجی صرف و مطلق عاملیت توده میلیونی، اون قشر خاکستری رو میگیره یا کمرنگ میکنه، کاهشش میده. افرادی که خیلی زیاد دارن روی این که حالا حتی نتانیاهو، نمیدونم ترامپ، اتکای راهبردی مطلق 100% صرف دارن که در واقع اینها در واقع کار رو برای ایران تمام میکنن، برای مردم ایران، به نظر من دارن اشتباه میکنن و اون نراتیو جمهوری اسلامی رو دارن پیش میبرن. چرا؟ چون به نوعی اونا دارن میگن که مردم ایران تو خونه بشینید، آمریکا و اسرائیل برای شما سرنگونی انجام میدن. چنین چیزی اصلا ممکن نیستش. اینا رویا هستش، اینا افسانه هست. بله، اسرائیل بر اساس منافع خودش، پیوندهای تاریخی که بین ایران و اسرائیل هست، ممکنه این سری اقداماتی رو انجام بده که بر اساس منافع خودش نفع داره برای ایران و برای خودش و برای صلح و ثبات منطقه. ولی اسرائیل کاتالیزوره، تمام کننده کار نیست. تمام کننده کار مردم ایران هستن. و به نظر من مهمترین مسئله این هستش که اگر خدای نکرده بخواد چنین اتفاقی رخ بده، در واقع مردم ایران اون میز معامله رو به هم بزنن. یعنی اون عملیات توده میلیونی، عملیات قشر خاکستری هستش که میتونه ابرقدرت ها رو هم به زانو در بیاره. بله، پرسش بعدی من همین نحوه برخورد ما ملت ایران بود که شما تا حد زیادی بهش پاسخ دادید. و چون در این چند ساعت، 24 ساعت، برخی همونطور که خودتون هم اشاره کردید این گونه تحلیل میکردند و نشون میدادند که شما اصلا هیچی به ترامپ نگید که یه موقع ناراحت نشه، این رفتار دیپلماتیک نیست، و داشتن درس میدادن به هر حال. چون این یک حالت، یک غرور ملی هست. وقتی که خدشه دار میشه دیگه ترامپ و غیر ترامپ نمیشناسه و اون خطوط قرمز ملی ما هستش که وقتی که ازش رد بشن به هر حال باید هر ملت زنده‌ای به این مسئله پاسخ بده. حالا پرسشم این هست از خدمت شما، در اسرائیل هم
چه ایرانیان اسرائیلی چه حتی اونهایی که غیر ایرانی هستند و به هر حال به نوعی با مسائل ایران در ارتباط هستند، اونها هم به این مسئله واکنش نشون دادن، واکنش منفی. به طور مثال آقای بن سبتی که خب ایرانی هستند اومدن و نوشتن در مورد ترامپ، نوشتن که این فرد خیلی عجیب غریبه. خب دل خونی هم ازش دارن به نسبت رفتارهایی که با اسرائیل داشته. اونها در اسرائیل چرا واکنش نشون دادند نسبت به این مسئله‌ای که مربوط به ایرانیان هست، خلیج فارس منظورم است؟ به نظر من اسرائیل به دلیل اون موقعیتش در بطن آشوب تاریخی در خاورمیانه شناخت دقیقی از تحولات منطقه داره، شناخت بسیار بسیار دقیق و عمیقی نسبت به این بازیگر شیطانی خود جمهوری اسلامی داره. خیلی خوب میشناسن به نظر من جمهوری اسلامی. من استدلال من این هستش و ابایی از گفتن اون ندارم که تا اینجای کار به نظر من استراتژی اسرائیل در برابر جمهوری اسلامی دقیق‌تر، سنجیده‌تر و کارآمدتر بوده نسبت به استراتژی ترامپ. این به این معنی نیستش که ما با شخص ترامپ مشکل داریم، به هیچ عنوان. اتفاقا نکته اساسی من این هستش که ما باید دولت آمریکا رو در کنار خودمون داشته باشیم، ما باید ترامپ رو هم در کنار خودمون داشته باشیم، ولی شیفتگی و در واقع سرسپردگی نسبت به هیچ بازیگر خارجی ما نباید داشته باشیم. ما باید خودمون رو منطبق بکنیم بر اساس شناخت صحیح و دقیق از اون پترن های رفتاری اونها، که خودمون رو منطبق بکنیم چه جایی به نفع مردم ایران هستش، چه جایی به نفع صلح و ثبات منطقه هستش و ما خودمون رو همسو بکنیم برای روز در واقع موعود، در اون لحظه‌ای که ممکنه که یک اتفاقی رخ بده برای منافع مردم ایران. و من اینجا یه نکته هم میخوام اشاره بکنم، نمیدونم بی ربط باشه ولی اگه اجازه بدید من یک نکته رو فکر نمی‌کنم خیلی بی ربط باشه نسبت به مقایسه روش ترامپ و روش نتانیاهو. ببینید ایرادی که الان فعلا میشه به حساب به سیاست‌های ترامپ در قبال ایران گرفت مردم ایران، اولا اون در رابطه با مردم ایران حمایتی نکرده تا الان به صورت خیلی شاخص و مشخص، یعنی علیه جمهوری اسلامی در حمایت آشکار و سریع از مردم ایران. من منظورم مثال ریگان هستش، اون روشی که ریگان بازی کرد علیه اتحاد جماهیر شوروی و حمایت‌هایی که از در واقع مردم میکرد. مثلا کارهایی که آمریکا در برابر اتحاد جماهیر شوروی انجام داد، حتی خود اون روند هلسینکی که در نهایت به توافق هلسینکی در 1975 انجامید، در اون توافق چون مسئله حقوق بشر، نقض حقوق بشر در شوروی قید شده بود، خود فعالان سیاسی و اپوزیسیون در دوران شوروی میگفتن که آمریکایی‌ها به ما یه چوب دستی دادن که با این چوب دستی هر وقت دلمون می‌خواست میتونستیم شوروی رو بزنیم. من میخوام بگم که یک کار شاخص، بله فشار حداکثری خیلی کار شاخصی هستش، حمایت هم میشه، ولی حمایت حداکثری از مردم ایران هم باید بشه و این باید کاملا ویزیبیلیتی داشته باشه، کاملا باید مشخص باشه. مثلا چجوری؟ مثلا به این شکل که ترامپ هم از نقض حقوق بشر در ایران خیلی آشکار صحبت میکنه، در حالی که ترامپ میگه مردم ایران آدمای اسمارتی هستن، خوب هستن، دست شما در نکنه، ولی میاد میگه که ما میخوایم ایران پر رونق و شکوفا بشه. با کدوم حکومت؟ با جمهوری اسلامی، با رژیم جمهوری اسلامی که در واقع آمریکا میخواد باش توافق بکنه؟ نمیشه. با وجود جمهوری اسلامی ایران هیچ وقت پر رونق و شکوفا به اون معنایی که ترامپ تصور میکنه نخواهد شد. و یه مسئله دیگه ای که میشه به صورت انتقاد از سیاست ترامپ مطرح کرد، همون ضد و نقیض گوییاش هستش، حرفای دو پهلویی که انجام میده، مشخص نیست اصلا دقیقاً میخوان چیکار بکنن و این موجب اتفاقا نگرانی اسرائیل هم هستش. و مثلا الان شما نگاه بکنید نتانیاهو رو، پیام‌هایی که به مردم ایران داده کاملا مشخصه دیگه، یعنی اون استراتژیک سیگنالینگ، سیگنال راهبردی رو در تماس با مردم ایران حفظ کرده. مشخصه که با مردم صحبت میکنه. آیا دقیقاً به همون روش رو که داره نتانیاهو انجام میده ما از طرف ترامپ دیدیم؟ برخی ممکنه بگن که اینا تقسیم کار کردن، که من اینو قبول ندارم. به هر حال ترامپ رئیس جمهور آمریکاست. وقتی رئیس جمهور آمریکا یک حرفی رو بزنه در مورد حقوق بشری، خیلی خیلی در واقع انعکاسش به مراتب بیشتر از اسرائیل هستش. این به معنی نیست که اسرائیل پیامش بی اثره، در واقع خیلی خیلی مهمتر هست. و الان نگاه بکنید در بعد مثلا سیگنال های تهدیدآمیزی که آمریکا انجام میده و سیگنال تهدیدآمیزی که اسرائیل انجام میده. ببینید نتانیاهو همین امروز اسرائیل کاتس وزیر دفاع اسرائیل تهدید کرده، گفت که اگه لازم باشه ما مثل اون کاری که در لبنان و یمن انجام دادیم در تهران انجام خواهیم داد اگر لازم باشه. ببینید تهدید و پیام خیلی سریع
شفاف و روشنه، دارای شفافیت راهبردیه. بله در بود دیپلماسی فشار، ابهام و فریب گاهی اوقات کارساز هستش، ولی از یک جای دیگه به بعد بر اساس تئوری نظریه بازی ها ارائه سیگنال متناقض و دو پهلو و چند پهلو صحبت کردن اینا اشتباه هستش. اینو من نمیگم، اساتید بزرگ نظریه بازی ها و بازدارندگی، افراد بزرگی مثل رابرت جرویس و تاماس شلینگ، دانیل السبرگ، رابرت پیپ، افراد بزرگی که خود دیپلمات‌های آمریکایی و استراتژیشون پیش اونها در واقع درس یاد میگیرن اینا رو میگن، ولی ترامپ بر اساس تکست بوک عمل نمیکنه، یا روش خاص خودش رو داره و به نظر من این میتونه خطرناک باشه. و یک نکته آخرم هم این هستش که یک مقاله رو، یک گزارشی رو تامیر هایمن همین چند روز پیش در وبسایت مؤسسه امنیت بین‌المللی در دانشگاه تل‌آویو INSS نوشت و اونجا اتفاقا اشاره میکنه به مسئله این که خب چی کار میخواد بکنه اسرائیل. 3 گزینه رو برای اسرائیل مطرح میکنه در برابر جمهوری اسلامی: یا باید توافق حداکثری و جامع بشه به گفته او، یا باید حمله نظامی بشه ترجیحاً با کمک آمریکا، یا باید در ایران رژیم چنج بشه، تغییر رژیم. و همه سناریوها رو ضعفش رو میگه، در واقع قوتش هم میگه. اینا فراموش نکنیم که تامیر هایمن رئیس اطلاعات نظامی اسرائیل بود بین 2018 تا 2021، یک فرد کاملا شناخته شده، یک ژنرال ارشد هستش که الان رئیس خود مؤسسه INSS هست. من اینو برای این گفتم که اونم اشاره میکنه به اینکه باید پیام ها خیلی صریح و روشن باشه. و بعد نکته مهمی که اشاره میکنه این هستش که میگه که ممکنه که اسرائیل وقتی احساس خطر بکنه که اون توافق جامع و حداکثری نیست که تمام نگرانی اسرائیل رو برطرف بکنه، یا اصلا توافق انجام نشه و مذاکرات شکست بخوره، اسرائیل باید خودش رو برای اقدام نظامی در ایران آماده بکنه. کاملا این رو میگه و او استدلال میکنه که من چند روز پیش در مصاحبه‌ام در ایران اینترنشنال بود، اینو قبل از این گزارش گفتم که حرکتی که اسرائیل میتونه انجام بده، ممکنه این کار رو بکنه در پیوند با تهدید حوثی‌ها و تهدید اتمی جمهوری اسلامی، یک اقدام نظامی محدود رو انجام بده به صورت forcible action که با آقای مناشه هم صحبت کردیم، یک اقدام تحمیلی نظامی که تامیر هایمن ازش به عنوان سیگنالینگ استرایک یاد میکنه، یعنی حمله که سیگنال میده. چرا؟ برای اینکه ممکنه اسرائیل نیاز داشته باشه با اون اقدام نظامیش علیه جمهوری اسلامی در ایران حتما مجبور بکنه جمهوری اسلامی رو که حتما به اون توافق حداکثری و جامع تن بده و امتیازات بیشتری بده. و چون آمریکا ممکنه احساس خطر بکنه که مبادا جنگ بشه در سایه اون اقدام نظامی محدود اسرائیل، بیشتر تهران رو تحت فشار قرار بده که حتما توافق حداکثری به وجود بیاد. من در تحلیل نهایی اینجا این نکته مهم من این هستش که من فکر می‌کنم ممکنه که اسرائیل بر اساس این روش عمل بکنه و اقدام نظامی رو اگر لازم باشه احساس بکنه که خطر زیاد هست براش در داخل ایران انجام بده که حتما اون توافق حداکثری به دست بیاد. و من بعید نمیدونم که در پیوند با تهدید حوثی‌ها اسرائیل میخواست اقدامی رو در داخل ایران علیه جمهوری اسلامی انجام بده در ادامه حملاتش در یمن، ولی اینجا حوثی‌ها عقب نشینی کردن. جمهوری اسلامی به عمان گفتش که اینا عقب نشینی بکنن و عملاً اسرائیل نتونه در واقع اون حرکت بعدیشو انجام بده. بله، سپاس از تحلیل خوب شما. یک پرسشی دارم اتفاقا در همین زمینه. نقش مارکو روبیو یک شخصیت سیاسی هست، دیپلمات، به هر حال خود ترامپ به اون صورت در سیاست نبوده، ویتکاف نبوده و حالا دیگرانی که هستن در کابینه ترامپ، ولی مارکو روبیو هم آدم سیاسی هست، هم به خوبی انگار که یکی از ما ایرانیان هست که به خوبی رژیم رو میشناسه. چرا مارکو روبیو ساکته و کمرنگ به نظر میرسه؟ این کمرنگ بودنش سوال برانگیز نیست از دیدگاه شما؟ مارکو روبیو برخلاف حالا استیو ویتکاف یک فرد سیاست خارجیه، یک فرد کارکشته سیاست خارجی هست، تخصصش سیاست خارجیه، آدم سیاست خارجی هست و این کاملا مشخصه و اون ذکاوت و هوش در بود تصمیم سازی های سیاست خارجی کاملا از حرفاش مشخص هستش. و ولی ما می‌بینیم که استیو ویتکاف که روابط بسیار نزدیکی با در واقع خود شخص ترامپ داره و با پوتین هم خوب هستش و اینا همه به هم ربط داره.
استیو بیتکوف اجداد نیاکانش برمیگردن به افرادی بودن که در دوران امپراتوری روسیه متولد شدن. خب فامیلیش هم مشخصه بیتکوف. من میگم شاید ترامپ در واقع یک فرد حالا بیزینسمن بیلیونری آورده گذاشته جلو و اینم خودش نشان هستش دیگه، نشون دهنده این هستش که نگاه بیزینسی داره، نگاه معامله گرایانه داره به روابط بین الملل و میخواد که با پوتین معامله بکنه. استیو بیتکوف فردی میدونه که پوتین باهاش میتونه کار بکنه، تا حالا فردی مثل مارکو روبیو. و استیو بیتکوف هم در واقع فردی هستش که ممکنه به یه سری لابی ها تو منطقه خاورمیانه نزدیکتر باشه و اونا میتونن در واقع با استیو بیتکوف کار بکنن. ولی من به نظر من مارکو روبیو، شاید خیلی نظرشون همین باشه، به نظر من مارکو روبیو فردی هستش که به مراتب بهتر از استیو بیتکوف میتونه اون علاوه بر تامین منافع آمریکا اون توافق حداکثری رو از جمهوری اسلامی بگیره. در غیر این صورت به نظر من اگر استیو بیتکوف بخوان در واقع به توافق بدی برسن، به نظر من ما در منطقه خاورمیانه و در ایران میریم به سمت اتفاقا بحران و درگیری نظامی. اسرائیل به نظر من نخواهد پذیرفت توافق بد رو و قطعا اقدام انجام خواهد داد. پرسش آخر جناب آقای گرامی، شما چقدر فکر میکنید که اسرائیل با توجه به همه این تحلیلایی که ارائه دادید و درست هست و اسرائیل واقعا جدی هستش در این مسئله، چقدر فکر میکنید که ملت ایران و دولت و ملت اسرائیل که یک دشمن مشترک دارن به اسم جمهوری اسلامی و اساساً هیچ باوری ندارن که این رژیم اگر حتی به یک توافقی برسه با ترامپ این بر سر این توافق بمونه، پس در نتیجه اقدامی صورت خواهد داد دولت اسرائیل، فکر میکنید که دولت اسرائیل و ملت ایران در یک همپیمانی نانوشته، این یک فرض است دیگه، فرض محال هم که محال نیست، فکر میکنید در آینده نزدیک یک قیام یا یک خیزش سراسری با یک حمله نظامی توامان بشه یا پس و پیش بشه، چقدر احتمالش هست و این سرنگونی رژیم رو داشته باشه و تومار این رژیم رو ببنده و به هر حال همه این داستان‌ها به تاریخ بپیونده و البته که رژیم به زباله‌دان تاریخ، چقدر فکر می‌کنید احتمالش زیاد است در این 2-3 ماه آینده؟ به لحاظ تاریخی ایران و اسرائیل خب در واقع دوست هم دیگه هستن و روابط تاریخی داشتن، پیوندهای تاریخی وجود داشته و اساسا در بعد فنی روابط بین‌الملل ایران و اسرائیل اینها شرکای طبیعی هستن، یعنی متحدان طبیعی، natural allies. و در این نظم نوین به نظر میرسه که بهترین گزینه برای اسرائیل این هستش که اون گزینه ایدئال که جمهوری اسلامی سرنگون بشه و اینا بتونن در واقع در چارچوب محور ابراهیم و البته فراتر از اون پیوند محور در واقع پیمان کوروش در واقع اینا بتونن که اون نظم نوین خاورمیانه رو خلق بکنن، چون ممکنه که اسرائیل با تهدیدهای به مراتب بیشتری در دراز مدت روبرو بشه، نه به شدت و فوریت جمهوری اسلامی، ولی این توافق کوروش این امکان رو برای اسرائیل به وجود میاره که بتونه بازیگران دیگر رو در دراز مدت بالانس بکنه و در کنار خودش این محور رو داشته باشه در نظم نوین. و من اینجا خیلی مهمه که فکر میکنم ببینیم اسرائیل چیکار میکنه. فعلا که من کاملا مشخص هستش که یک نوع اختلافاتی یا استکاک‌های بین اسرائیل و آمریکا وجود داره. این ترامپ داره کار خودش رو در خاورمیانه انجام میده. گفتم شواهدش که داره دور میزنه بعضن اسرائیل رو، قضیه حوثی‌ها رو توضیح دادیم. ولی من خیلی منتظرم بدونم که آیا اسرائیل اون فورسیبل اکشن یا اون چیزی که تامیر هایمن، این فورسیبل اکشن رو من بر اساس تئوری نظریه بازی‌ها اولین بار مطرح کردم، برگرفته از اون تئوری هایی هستش که توماس چیلینگ استاد نظریه بازی‌ها مطرح میکنه که میگه باید مجبور بکنه طرف تو که حداکثر امتیازات رو ازش بگیری از طریق نظامی، حتی شده اقدام نظامی محدود باشه، و چیزی که تامیر هایمن، ژنرال تامیر هایمن ازش به عنوان سیگنالینگ اتک یاد میکنه. ما باید ببینیم آیا اسرائیل به این نتیجه میرسه که قرار توافق بدی امضا بشه یا اصلا مذاکرات شکست میخوره. بسته به این که چه برداشتی رو اسرائیل داشته باشه، به نظر من میتونه بره تو فاز فورسیبل اکشن، اقدام تحمیلی نظامی، حتی کوتاه مدت و اندک. حالا میتونه یک حمله ترکیبی باشه که اسرائیل انجام بده، ولی خود تامیر هایمن هم اشاره میکنه که در هر حالتی باز هم اونجا همکاری و هماهنگی با آمریکا و اسرائیل مهمه. حتی اگر بخواد خودش تکی بره، باز باید با آمریکا همکاری و هماهنگی رو انجام بده. و این میشه در واقع پیوند میخوره به اون تئوری زنجیره واکنشی که من 1.5 سال پیش مطرح کردم
که تمام اینا رو توضیح دادم که دقیقاً اسرائیل تو حلقه اول میجنگه، حلقه دوم حزب الله در سوریه و لبنان و حلقه سوم جبهه‌های دوردست که حوثی‌ها هستش و سر اختاپوس. و اسرائیل میتونه بر اساس همون فورسیبل اکشن فعال بکنه زنجیره واکنش در داخل ایران رو با اقدامات محدود حالا نظامی، جنبشی کینریک یا غیر جنبشی نان کینریک، و این کار رو میتونه انجام بده که بعد اون زنجیره واکنش فعال بشه. نارضایتی که الان مردم دارن به مراتب بیشتر خواهد شد و روی اون در واقع مردم وارد فاز میاتش، یعنی خلق آشوب و اعتراضات گسترده مردمی بشن. به لحاظ تئوریک من اینو با اطمینان میگم، به لحاظ تئوریک و استراتژیک علمی اگه بخوایم نگاه بکنیم، اسرائیل میتونه این کار رو انجام بده، تمامی امکانات رو داره، مهیا هستش. ولی در بعد عمل اونجا در واقع عموسام، در واقع آنکل سم، اینجا رئیس جمهور آمریکا بسیار بسیار مهم هستش که چقدر قدرت مانور بده به اسرائیل. ولی ممکنه که خود آمریکا هم در نهایت به این نتیجه برسه که ممکنه مذاکرات شکست بخوره، کما اینکه امروز هم دو تا بی 52 رو وارد دیگو گارسیا کردن. ممکنه که خود دولت ترامپ هم به رغم اینکه سیگنال ضد و نقیض میده در نهایت به این نتیجه برسه که مذاکرات بی‌فایده هستش، نمیخواد جمهوری اسلامی امتیاز بده و خود آمریکا هم ممکنه وارد فاز درگیری نظامی بشه. بنابراین من فکر نمی‌کنم اینطوری در تحلیل نهایی بشه گفتش که سایه جنگ رخ بسته دیگه، در واقع به توافق میرسن. نه، خطر به نظر من وجود داره و فرصت برای مردم ایران، پنجره فرصت برای مردم ایران بازه، ولی همیشه باز نخواهد بود. سپاس فراوان جناب آقای گرامی، خیلی خوشحال شدم مانند همیشه که در خدمت شما بودم. امیدوارم که هفته آینده هم باز در خدمتتون باشیم و ببینیم که اوضاع احوال چگونه است و آقای ترامپ هم بیاد به خاورمیانه و البته بدون نام بردن از اینکه خلیج فارس با هر نام دیگری. اگر که صحبت پایانی دارید بفرمایید و از خدمتتون مرخص بشیم. بسیار بسیار سپاسگزارم، خیلی خوشحال شدم که در خدمت شما بودم و تا وقت دیگه‌ای بدرود و پاینده ایران. سپاس از شما و باور بر اینکه نور بر تاریکی پیروز خواهد شد و البته پاینده خلیج همیشه فارس ایران و پاینده ملت و کشور ایران.